از 4 سال پیش تا امروز 5 شهر یا مخفیگاه زیرزمینی رو در 5 نقطه ایران معرفی کردم. سازه‌هایی با معماری شگفت‌انگیز که هنوز ناگفته‌های زیادی دارند. اما ششمین سازه زیرزمینی که امروز با هم می‌بینیم تفاوت زیادی با بقیه داره و اونم ساخت سکونتگاه زیرزمینی در مسیر قنات‌ها با سیستم تهویه‌ای عجیب در دل کویر هست. درود به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خوش اومدید به اولین ویدیویی که داریم توی سال جدید ضبط میکنیم، سال 1404. اومدیم شهرستان ابرکوه توی استان یزد تا با همدیگه بریم یه سکونتگاه زیرزمینی رو ببینیم. 2 سال پیش که اومدم اینجا تقریبا دیدنی های این شهر رو بهتون نشون دادم. توی قسمتیش هم یکی از غذاهای محلی رو نشون دادم، صنایع دستیش رو نشون دادم. اون موقع این سکونتگاه هنوز بازگشایی نشده بود که بتونم تصویر ازش بگیرم، به خاطر همین برگشتم و توی این قسمت میریم این سکونتگاه زیرزمینی رو هم با هم دیگه ببینیم که واقعا حرفای زیادی برای گفتن داره. بیرون هم یه باد شدیدی داره میاد، به خاطر همین من از اینجا ویدیو رو دارم شروع میکنم. باد که چه عرض کنم، طوفان داره میاد، طوفان. شهرستان ابرکوه در 150 کیلومتری جنوب غربی شهر یزد در منطقه کویری واقع شده. شهری که به دلیل قرار گرفتن در مسیر 3 شهر مهم ایران یعنی یزد، شیراز و اصفهان از دیرباز از اهمیت بالایی برخوردار بوده. خب اومدم اینجا منتظر بچه‌های میراث فرهنگی تا بیان در رو باز کنن و بریم داخل. این بادگیر خونه آقازاده هست، یکی از زیباترین بادگیرهای ایران که حالا عصری میام یه تایم لپس هم میگیریم از این بادگیر زیبا. با سلام، اینجا خانه سلیمی، اینجا سکونتگاه زیرزمینی. همونطور که خودتون مشاهده میکنید اینجا فضای حیات خانه سلیمی هستش که خروجی سکونتگاه زیرزمینیمون از این قسمته و ورودیمون از اون قسمته. اصلا چی شد که سکونتگاه زیرزمینی پیدا شد؟ چند سال پیش، یعنی در سال 1399، هنگامی که داشتن حیات این خونه رو مرمت میکردن، متوجه وجود فضایی شدن تحت عنوان فضای زیرزمینی که الان به 7 خونه راه داره. آقا محمد امیدوار، آقای زاره، آقای فراشی، اومدیم خدمتشون. سلامت باشین. خیلی بریم با هم دیگه در خدمتیم. بفرمایید این سکونتگاه زیرزمینی ابرکوه رو ببینیم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. سکونتگاه و پناهگاه زیرزمینی ابرکوه یکی از جاذبه‌های گردشگری بسیار بی‌نظیر ابرکوه که از اواخر سال 99 با مرمت خانه سلیمی رو که در دستور کار داشتیم یه بخشی از حیات فروکش کرده بود و با آواربرداری که انجام دادیم رسیدیم به این محوطه های زیرزمینی و حدود 3 سال و نیم بحث آواربرداریش طول کشید. تخمین میزنیم که حدود 50-60 هکتار از این فضاهای زیرزمینی رو ما زیر بافت تاریخی ابرکوه داشته باشیم. میریم داخل، فضاها رو میبینیم و در خدمتتون هستیم. خب فضاهایی که میبینید، حالا فضاهای هلور مانندی که داخل سکونتگاه وجود داره، هم یکی بحث انتقال آبهای زیرسطحی، آبهای قنات بوده به مزارع پایین دستش و همچون ابرکوه توی میانه مثلث استانهای فارس و اصفهان و کرمان قرار گرفته، میشه بگه یک نقطه اتصال این مراکز استانها بوده و یک نقطه‌ای بوده که تو طول تاریخ ما مشاهده میکنیم زمانی که لشکرکشی‌هایی که اتفاق میفته برای تصرف این مناطق معمولا از این نقطه عبور میکرده. به تبع اون مردمی هم که اینجا ساکن بودن، چون درگیر بودن با این زد و خوردهای گاه و بیگاه، این فضاها رو زیر خونه هاشون ایجاد میکردن تا علاوه بر استفاده از آبی که اینجا جریان داشته، خنکایی که اینجا وجود داشته، تو مواقع اضطراری و جنگ ها هم بتونن بیان برای پناه گرفتن.
فضا همونطور که می‌بینید شامل سکوهای نشیمن، تاقچه‌هایی که به صورت دستکن اجرا شده، اتاقک‌های دستکن، حوضچه‌هایی که هم حالت لجنکش قنات رو دارن، یعنی رسوبات قنات اینجا ته‌نشین می‌شده، و همین که حالت حمام شخصی هم داشته، یعنی تو فصول گرم سال میتونستن از اون به عنوان حمام هم استفاده کنن. و محل‌های بارانداز آب رو شما ببینید یا آب انبارها. علت این که ما توی شهر ابرکو آب انبار نداریم به خاطر اینکه این فضاها زیر تمام خونه ها وجود داشته و زمانی که خب استفاده مکرر می‌شده از آب اینجا توی طول روز، اون قابلیت شرب بودن خودش رو از دست میداده. صبح‌های زود میومدن این مجاری رو باز میکردن و آب تمیز رو هدایت میکردن داخل این مخازن که آب شرب هم توی طول روز داشته باشن. ما حدود 170 هکتار تقریبا بافت تاریخی ثبت شده داریم توی این ابرکو که تماما یا عموم این بافت روی بستر سنگی قرار گرفته از نوع جوش سنگ یا کنگلومرات، همونجور که میبینید بالا سرتون. و زیر این بستر سنگیه این فضاها وجود داره، یعنی این سنگ این امکان رو داده که بتونن زیر این شهر این فضاها رو ایجاد کنن تا علاوه بر استفاده از آب و خنکایی که اینجا جریان داشته بتونن تو مواقع اضطراری هم بیان پایین برای مخفی شدن. خب این مسیر رو هم که الان میریم حدود 100 متر طولی مسافتش که از زیر 7 از این خونه ها ما رد میشیم. هر کدوم از این فضاها هم که شما نگاه میکنید شامل همین هولورهایی هست که نشون میده که برای سکونت و اقامت موقت میتونستن ازش استفاده کنن. این مسیری هم که داریم میریم مسیر قنات دیگه الان. بله اینا هم مسیر آب قنات بوده و هم حالا تفاوتی که داره قنات‌های ابرکو با جاهای دیگه مثل یزد و زارچ و اینها، یکی بحث اینه که خب ابرکو تو یک گودی قرار گرفته به جهت این تجمع آب‌های زیرسطحی اینجا بیشتر بوده و بنابراین تو یک عمق کمتری به آب میرسیدن. و تفاوت بعدیش هم همین فضاهایی که زیر همه این خونه هاشون ایجاد کردن. ما الان زیر دومین خونه هستیم، باز ببینید یه پلکان ورودی داره هر خونه‌ای به سمت پایین و سکوهای نشیمنی که می اومدن اجرا میکردن برای همون بحث سکونتگاه موقتشون. ببینید هر ورودی، حالا این ورودی رو به هر حال مسدود کردیم خودمون، ولی خب هر خونه ای همچین پلکانی داشته به سمت پایین که می اومدن، هم بحث استفاده از آبش بوده و هم اینکه بتونن تو مواقع اضطراری هم برای حالا یک مدت محدودی پناه بگیرن. خب ما اینجا یک فضای دیگه هم می‌بینیم، یعنی یک حالا میشه بگی قاب کتیبه مانندی هم اینجا می‌بینیم. اینا رو بیشتر توی مناطق فارس هم وجود داره، حالا سمت نقش رستم، مناطق استان فارس و اون حالت نیمه چلیپایی فضا به احتمال زیاد اینها نشون دهنده این هستن که حالا همون بحث محرابه ها و آیین مهرپرستی که تو دوره حالا ایران باستان قبل از اسلام می اومدن عده‌ای برای انجام دادن همون مناسک مذهبی خودشون، ولی خب ما دخل و تصرف اینجا زیاد داریم، مخصوصا تو دوره قاجار و پهلوی به این سمت. خب این آب هم به هر حال جریان داشته تا دهه‌های اخیر که دیگه حالا خوشسالی‌های متوالی که اتفاق میفته و بحث حفر چاهای عمیق و نیمه عمیق کشاورزی دیگه کم کم سطح آب میره پایین و این فضاها رو به فراموشی سپرده شدن. خب این فضای بعدیمونه، یعنی زیر سومین خونه هستیم. باز اون الگوی معماری تکرار شده، یعنی سکوهای نشیمن، تاقچه هایی که به صورت دستکن اجرا شده، اتاقک های دستکن و چهارراه آب و پلکان ورودی به سمت پایین. ولی خب به لحاظ پلنی متفاوته، ولی الگوه همونه، یعنی زیر تمام خونه ها اون الگوی معماری که خدمتتون عرض کردم تکرار شده. جلوتر هم شما یه فضایی میبینید مثل اینجا و حالا جلوتر هم که رفتیم خدمتتون نشون میدم که هم بحث نورگیر پایین رو تامین میکرده، یعنی میتونسته یه بخشی از نور روز رو برای اینجا ازش استفاده بکنن و همین که توی حالا مواقعی که نیاز نبوده بخوان بیان پایین و برن بالا، از همون بالا هم میتونستن با طناب دول آب برداشت کنن. و یه تفاوت دیگه‌ش هم این بوده که خب ابرکو نسبت به شهرهای کویری دیگه مثل یزد و حالا کاشان اینا ما بادگیر زیاد نداریم، مخصوصا خونه عوام مردم، به خاطر اینکه این فضاهای زیرزمینی زیر تمام خونه ها یا میشه بگه اکثر قریب به اتفاق خونه ها وجود داشته و خب تو گذشته خیلی هم خنک‌تر بوده چون آب جریان داشته و هوا هم
جریان داشته یه بخشی از خنکاش رو میداده، فضای بالا رو خنک میکرده و دیگه نیاز به اون سیستم بادگیر وجود نداشته. خب اینم باز همون یکی دیگه از اتاقک‌های دستکندیه که توی این فضا ما میبینیم، همون بحث نشیمن موقت داشته. علت این که با اینجا بهش میگیم سکونتگاه و پناهگاه زیرزمینی، به شهر زیرزمینی اطلاق نمیشه، به خاطر اینکه خب شهرهای زیرزمینی یه سری المان‌ها داره. یکیش بحث حالا تدفین و قبرستانیه که باید داخل شهر وجود داشته باشه. یکی بحث اینه که یه فضاهایی باید وجود داشته باشه که بتونن به صورت حالا مدت طولانی تری اونجا زندگی کنن، محل‌هایی برای نگه داشتن دام‌ها و احشامشون یا محل‌هایی برای ذخیره آذوقه‌شون برای مدت طولانی. ولی خب ما این فضاها رو داخل ابرکوه یا این فضای سکونتگاه زیرزمینی ابرکوه نداریم، به خاطر همین نمیشه بهش عنوان شهر زیرزمینی رو اطلاق کرد. خب اینم فضای بعدیمون، از زیر خونه بعدی هستیم. حالا اینجا کف اتاق مسکونی هم بحث دسترسی راحت‌تر و سریع‌تر داشتن به سمت پایین و هم اینکه خدمتتون عرض کردم که یه بخشی از خنک‌ها رو میتونسته بده فضای بالا رو خنک کنه و دیگه نیاز به اون سیستم بادگیر وجود نداشته. پایاب قنات که از خونه بالایی به قنات میرسیده. این قسمتی درست کرده بودم برای ذخیره خوراکاشون، چیزایی که خراب میشده باید جای خنک نگهداری میشده اینجا میذاشتن. این مسیرهایی که میبینید شاخه شاخه شده به جهت این هستش که بتونن این آب و این موهبت الهی رو زیر تمام خونه ها انتقال بدن. یعنی یک میشه بگه کار مهندسی شده که بشه تمام آب رو انتقال داد و هر خونه ای از این نعمت برخوردار باشه. باز میبینید یکی دیگه حالا از ورودیامونه نسبت به یکی دیگه از خونه ها هست که از این قسمت میتونستم بیام پایین و یه بخش مسیر رو که دیگه حالا اون فضاش خورده باریکتر میشه و یکم حالت نشسته باید بریم در خدمت. فقط اون کسی که روز اول قنات کنده حالا قدیم هی آبم جریان داشته، یعنی به هر حال تردد توی مسیر آبم مشکلات خاص خودش داشته. من بازی حوضچه دیگه. آره اینم یکی دیگه از فضاهامونه، یعنی زیر خونه بعدی هستیم، شامل باز اتاقک‌های دستکن و حوضچه هایی که اینجا قرار داره. و خب اینجا جایی که اون بستر سنگی میبینید تموم شده، اومدن این سقف رو اجرا کردن، ستون‌ها رو زدن، هم یک حالت سرداب و زیرزمین رو گرفته برای این خونه. این خونه که دوره قاجاریه و همین که بتونه به هر حال اون خونه بالا سرش رو روی این بسازه. یعنی دیگه جایی که سنگ تموم شده اومدن سقف رو اجرا کردن تا بتونن خونه رو بالا سرش بسازن و همچنین از این فضاهایی که به عنوان سرداب یا زیرزمین استفاده بشه. ببینید قدمت حالا این قسمتش که دیگه میشه بگه قاجار به بعد، یعنی قاجاری این فضا، ولی اصل مسیر، اصل قنات بحث حالا معماری دستکند شهرستان ابرکوه با توجه به خندق‌هایی که وجود داره، خب اونم دستکنده و متعلق به دوره ساسانیه، نشون میده که این فضاهای زیرزمینی میتونه متعلق به دوره پیش از اسلام باشه، ولی خب هی نسل به نسل و سینه به سینه استفاده شده. یعنی به عنوان سکونتگاه هم اصلا اون قبل از اسلام استفاده این احتمال وجود داره که آره استفاده میشده. این دو تا اتاقی که اینجا هست مربوط به دوره قاجاره. باز اینجا راه میده میخوره به قنات.
اینجا هم هنوز باز نشده. قسمت دوباره باز نشده. پشتشو ببینید، سنگچین درست کردن، روشم کاهگل کردن. اینجا مسیر قنات رو میبینید، اونجا باز به جایی بوده که پنهان میشدن. حالا باز این قسمت، این خونه ای که بالا بوده آب جمع میکرده توی این حوض، و این قسمت هم باز شاید محل نگهداری، حالا اون مواد خوراکی که باید توی جای خنک نگهداری میشده، یعنی برای این منظورم میتونستن استفاده کنن. این قسمت ها تقریبا مرمت شده. چیز جالبی که باز دست نخورده این تاق هست. بازی سری مسیر این طرفه که هنوز باز نشده، ببینید بستنش این طرف هست. جانبازی دستگنده، تاقچه داره. اون 5 تا شهر زیرزمینی که قبلا ویدیوش رو گرفتم، گفتم هر کدوم حالا یه ویژگی خاصی داره که واقعا نبوغ ایرانی رو نشون میده. اینجا هم باز همون بادگیرایی که از پایین اجرا کرده بودن خیلی جالب بود. حوضچه هایی که درست کردن، سکوهایی که هست. حتما پیشنهاد میکنم اگر سمت ابرکوه اومدید یادتون نره که از این سکونتگاه زیرزمینی هم بازدید کنید. امسال سال دومی هست که ما بازدید رو داریم برای گردشگرها و الحمدلله بازدید کننده ها بسیار براشون جذاب بود این فضا و ما از اقصانقاط ایران خدا رو شکر بازدید کننده داشتیم، از تهران، اصفهان، مشهد، شیراز. شهر ابرکوه در واقع تفاوتی که با یزد و یا اردکان و یا میگود داره اینه که ابرکوه کلاً 16 تا بادگیر به صورت اصولی، ولی حالا یا بادگیرهای تزئینی هم اضافه کنیم کلاً 26 تا دونه بادگیر بیشتر نداره. حالا اینکه چرا ابرکوه بادگیر کمتر داشته این بوده که به واسطه همین سکونتگاه و پناهگاه زیرزمینی تهویه هوا انجام می شده و اون خنک‌های زیر به بالا انتقال داده می شده که به واسطه همین شبکه شطرنجی که شما مشاهده می کنید از این سوراخ‌ها باد می اومده بالا و هوا رو خنک می کرده. اون شبکه‌هایی هست که توی سکونتگاه زیرزمینی نشون دادیم. توی این تزیینات هم عکس یه سرو در واقع گچبری شده که حالا احتمالاً به سرو ابرکوه هم مربوط میشه و تزیینات بسیار زیبا و نفیس. واقعا نفیس و چه حیف که
رسیدگی نمیشه بهش درست. اینجا در واقع ما یه اتاق 5 دری داریم که این اتاق 5 دری جلو بادگیر قرار گرفته. در واقع اتاق اصلی بادگیر محسوب میشه که از اتاق زیر بادگیر ارتباط داشته به این اتاق 5 دری. به این شکل بوده که توی این ایوان جلو زمانی که آفتاب میافتاده توی این ایوان جلو، این اتاق 5 دری گرم می شده. به واسطه گرمایی که اینجا به وجود می اومده، مکش هوا از سمت بادگیر انجام می شده و بادگیر از نظر فنی و کارکردی بهتر کار می کرده به خاطر گرمای اینجا 100%. یعنی در واقع شما بادگیر اگه بخوایم ببینید بادگیری اصولی هست یا نه، باید اتاق جلوی بادگیر رو نگاه کنید. اتاق جلو بادگیر قدیم اتاق رو به شکلی می ساختن که بیشتر گرم بشه، بیشتر آفتاب روتر باشه، آفتاب بهش بخوره و زمانی که گرم می شده اون تهویه هوا و یا اون مکش هوا توسط اون بادگیر بهتر انجام می شده. الان زیر بادگیر ملکنیا هستیم. پلانش به شکل مربع هست و نزدیک 9 تا دهنه داره. دهنه‌هاش 2 تا از دهنه‌هاش مکش به سمت پایین رو انجام میدن، دهنه وسطی مکش به سمت بالا رو انجام میده. این در واقع این دهنه وسط یه جورای راه پله هم بوده که حالا الان پله‌هاش تخریب شده. پله‌های چوبی داشته که برای اینکه برسن به پشت بادگیر و حالا اگر مرمت میخوان بکنن، تعمیر میخوان بکنن، از این راه به پشت اون راه داشتن. پشت سر من بادگیر سید علی و بادگیر معروف آقازاده مشخصه و ما این مجموعه که شما الان دارین میبینید بهش میگن مجموعه پردیسان ابرکوه که شامل خونه حسین دوست، خانه موسوی، خانه سید علی و آقازاده و ملکنیا. این مجموعه رو بهش میگن مجموعه پردیسان و از اینجا ما میتونیم اون بستر سنگی که سکونتگاه و پناهگاه زیرزمینی زیرش حرکت کرده رو از اینجا ببینیم که به این شکله. اومدیم خونه آقازاده، بادگیرهای معروفش از اونجا آقا محمد توضیح داد دیگه. یه تایم لپس غروبی از اینجا بگیریم. اون سری اومدم نتونستم بگیرم، ولی حالا این سری دیگه یه تصویر خوب ازش بگیریم و یه سری تصویر هوایی هم بگیریم از اینجا، ببینیم چطور میشه. خب ممنونم که تا اینجای ویدیو همراهمون بودید. دمتون گرم. منتظر ویدیوهای بعدی باشه. حالا ویدیو بعدی رو احتمالاً ویدیو جیرفت رو میذارم. سابسکرایب و لایک و کامنت یادتون نره. تا ویدیو بعد بدرود. آقا محمد.